Evin çatısında ateş yaktı, orada oturacaklar şimdi. Çatısına ateş yaktılar böyle. Şu an burayı izliyorlar, dışarıyı. Burası evin çatısı abi. İran manzarası eşliğinde içki içip içiyorlar içeride. Çok ilginç. Say hi. Everything is good? Yeah. Do you remember me? Arif. Yes, that's my guy. Yep. She remember you. Sorry? She remember you. You Sorry? have a secret, bro. Yep, And I secret. I have a many secret, you know. Yeah. Yeah. Okay. So we kill you. Come on. جنس تن تو به کنار لب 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 تو گرفته جونم آتیش زده به استخونم آتیش زده یعنی کجا؟ معناست به اگه باره بارون معناست اگه جون بابا در دل هماهنگ ببار در آسمان تار ببار ببار اوه علی یه نو شعرم کن کجا نمیگه کجا امیر گلایی آسمان دل آفرین Aferin. Yeah, Yeah, I know. It's Turkish, it's same. ماما علی درویش میخونه اینا رو؟ علی اشرف داداش من با علی درویش صدا داشتم همون فرامه ولی انرژی درونش هم باز دوباره هر جا بنگرم روی تو بینم به صحرا بنگرم روی تو بینم به دریا بنگرم عمان ببینم کدر خوب یه کدر خوب کدر خوب منم سیگار نه بیا بیا اون داری یه چک چون خیاب این چون زیاد تو داری امشب چون خیاب فردا شب داری چون زیاد فردا همه درداش در میاد اینجوری بشه فرداش این میشه چطوره؟ آیه گفتم یارو اون شب میزد زور زیاد چی میگی؟ سلام دورت بگردم من بخیر بای پاییز را در من نمیبینم با شیطنت تو بر میچینم این بارا من را نمیخواهم این من در پاییز میمیرم از خط پایان رد شدم مردم یعنی سرانجامم منت به آن فصلی که میخوایی
چل سبد ما سفره هامان وصله میخواهد او آسمان گندمی میخواد من آسمانم من نمیخواهم از تو گریزان سمت هیچ استان گیراها راه تو خواهد شد فرمان به هر سمتی بگردانی آن راه هم راه تو خواهد شد حالا که پاییزم تمام کن فصل بهار من کمی سرد است عاشق ترین مردی که میخواهی در شهر من عیاش و شبگرد است در شهر من عیاش و شبگرد اونی که تو کافه زدی برای این نبود همونی که کلیپشو گذاشتیم دلبرجان آفرین دلبرجان وای این خیلی خفنه ببین من اینو اصلا پشما من برم با دیوار چقدر نابی بس که جذابی منو قربونت برم بیا اینجا شالا بازی میکنی این مار بلک داشت همینجوری بمون نسا تغییرت بدن این آدمای من تو چشم نباش اصلا این حسودا آدم و چشم میزنن دلبر ناب دلم با چشای خوشگل مشکید یکم یه نگاه ریز زی چشمی به من بنداز که من دیوونشم ای وای من واسه موندن پاک من دو آتیش طرف دارم ببین دستم ای وای من زیبای من ای وای من واسه موندن پاک واسه موندن پاک واسه موندن پاک دلبر ناب دلم با چشای خوشگل مشکیت یکم یه نگاه ریز زیر چشمی به من بنداز که من دیوونشم وای من واسه موندن پاک من دو آتیش طرف دارم ببین دست میشه از تو بردارم همین ای وای من زیبای من
ای وای من